10 days ago, the world watched in horror as men, women, and children were massacred in Syria. اتفاقایی که اخیراً توی سوریه افتاده مسئله جدیدی نیست و در واقع پرونده جنگ داخلی سوریه از 2011 شروع شده ولی هنوزم بازه. منتها بعضی وقتا خاموش شده به نظر میاد و بعضاً هم دوباره شعله ور میشه، دقیقاً مثل الان. به خاطر همین اگر ریشه های این جنگ رو بفهمیم و بدونیم اصلا 2011 چرا جنگ شد، چرا این همه کشور اومدن در سوریه هزینه کردن، مردم چی میخواستن، گروه های افراطی چی میخواستن، اصلا از کجا اومدن و کلی مورد مشابه رو اگر بدونیم، وقایع امروز هم برامون شفاف میشه. پس یه نگاه اجمالی میخواییم روی جنگ داخلی سوریه و به خصوص روی بازیگران مهم این جنگ داشته باشیم. در جریان بهار عربی یکی از کشورهای درگیر انقلاب سوریه بود. مردم اعتراض داشتن. به چی؟ به اینکه تبعیض وجود داره. جامعه سوریه از نظر بافت مذهبی و قومیتی خیلی تنوع داره. منتها دهه هاست که اقلیت علوی بر سایرین به خصوص اکثریت سنی یا بقیه اقلیت‌های مذهبی یا قومی دارن حکومت میکنن. پستای مهم رو در اختیار خودشون دارن. به اینکه مردم در فقر هستن، بیکاری و فساد و سیاست‌های نادرست اقتصادی و در نتیجه مشکلات اقتصادی مردم رو خسته کرده. به اینکه دولت اسد یه دولت غیر دموکراتیک و اقتدارگراست. پاسخ هر اعتراضی رو داره با سرکوب میده. فضای سیاسی باز و آزادی وجود نداره. و این چیزایی که گفتم بحث امروز و دیروز نیست، دهه هاست که برای مردم وجود داره. مردم سوریه انقلاب‌های دیگر کشورهای عربی رو یه فرصتی دیدن که اعتراضشون رو مطرح کنن. اعتراضات غیر مسلحانه، مسالمت آمیز، با طلب اصلاحات شروع میشه ولی با سرکوب مواجه میشه. هرچه سرکوب بیشتر میشه اعتراضات بیشتر میشه. دولت میگه خب بیام وعده اصلاحات میدم، وعده میده ولی عملی نمیشه. در ادامه این شرایط یه سری از ارتشی هایی که مخالف اسد بودن با هدف حمایت از مردم، اینکه در مقابل سرکوب دولت بایستن و نهایتاً دولت اسد رو ساقط بکنن، از ارتش جدا میشن و ارتش آزاد سوریه یا FSA رو تشکیل میدن. کی؟ همون 2011، 5 ماه بعد از شروع اعتراضات مسالمت آمیز برای اصلاحات به مبارزات مسلحانه برای حذف اسد تبدیل میشه. قبلا مردم فقط اصلاحات میخواستن، الان یه بخش زیادی از مردم میگن ما نه اصلاحات میخواییم نه بشار اسد رو میخواییم. و اینجاست که پای دیگران هم به این بحران باز میشه. و این مسئله فقط مختص سوریه هم نیست. در طول تاریخ زیاد دیدیم هرگاه تو مملکتی آبی گلالود شده خیلی ها قلاب به دست اومدن به استقبالش. در کنار ارتش آزاد سوریه یک گروه مخالف دیگه هم جبهت النصره بود. امیدوارم تلفظ درستش هم همین باشه. حالا اینا کیان؟ یک شاخه از القاعده بودن با ایدئولوژی سلفی جهادی و هدفشون براندازی اسده. میخوان یه حکومت اسلامی تأسیس کنن. رهبر این گروه ابو محمد الجولانی، اگه تلفظ درستش هم همین باشه، میاد سوریه بیانیه رسمی منتشر میکنه. از مردم سوریه میخواد عضو این گروه بشن، علیه دولت جهاد بکنن. کی؟ سال 2012.
چند سال بعد 2016 جبهة النصره اعلام میکنه مستقل شده دیگه و هیچ رابطه‌ای با القاعده نداره. اسمش رو هم به جبهه فتح الشام تغییر میده. البته این ادعا هم هست که اینا صرفاً برای اینکه در ظاهر نشون بدن از این گروه بدنام جدا شدن، ارتباطی باشون ندارن، راهشون درست تره، برای اینکه بتونن عضو بگیرن این کارو کردن، وگرنه در اصل همه با هم هستن. اینم یه ادعاییه. همین گروه 2017 با چند تا گروه مسلح دیگه ادغام میشه، هیئت تحریر الشام رو تشکیل میدن، میشن یکی از بازیگران مهم جنگ در شمال غرب سوریه و استان ادلب. آن چیزی هم که امروز داره اتفاق میفته ادامه فعالیت‌های همین گروهه. هنوزم محمد الجولانی رهبر این گروه هست. در کنار این گروه یه گروه خیلی مهم دیگه هم وجود داشت، یعنی داعش، که از اینجای ویدیو به بعد من از کلمه دولت اسلامی به جاش استفاده میکنم. حالا اینا از کجا اومدن؟ اولش اینا در قالب دولت اسلامی عراق به صورت وابسته به القاعده فعالیت میکردن. میخواستن یک دولت اسلامی برای مبارزه با آمریکایی ها و دیگر مخالفانشون تو عراق تأسیس کنن. کی؟ سال 2006 دولت اسلامی عراق با رهبری ابوبکر البغدادی شکل میگیره. تا 2013 هم اینا وابسته به القاعده بودن. اون موقع هم هنوز جنگ داخلی سوریه شروع نشده، اینا تو سوریه هم آنچنان نفوذ زیادی ندارن. 2014 به بعد که اینا تو سوریه یه مقدار نفوذ پیدا کرده بودن، ابوبکر البغدادی اعلام خلافت کرد و دولت اسلامی عراق به دولت اسلامی عراق و شام تبدیل شد. دیگه تدریجاً رابطش با القاعده هم قطع شد. در طول جنگ داخلی هم برخی از سالها، به خصوص اون سالهای اولیه، دولت اسلامی خیلی قدرت داشته، بخش زیادی از سوریه رو تحت کنترل خودشون داشتن، ولی به خاطر اینکه همه گروه ها، چه مخالفان اسد چه مدافعان اسد، همه علیه این گروه بودن، تا 2017 دیگه تقریبا به شدت ضعیف شده بودن. حتی جبهة النصره هم با این گروه جنگ داشته. همون 2014 بغدادی اعلام میکنه که جبهة النصره هم با ما ادغام شده، در حالی که اونا اصلا خبر نداشتن. بعد که فهمیدن هیچ وقت موافق ادغام نبودن، این مسئله رو هم رد کردن، با هم جنگ داشتن. یکی از بازیگران مهم دیگه، خیلی مهم دیگه، کردها بودن. نقش خیلی مهمی در طول جنگ سوریه داشتن و دورانی که حکومت مرکزی درگیره، ضعیف شده، کنترل زیادی روی مناطق شمال و شمال شرق، مناطق کردنشین نداره، کردا تلاش میکنن که از این شرایط بهترین استفاده رو داشته باشن. اونا هم به جمع مخالفان اسد اضافه میشن. حالا داستان کردا چیه؟ حالا تو منابع مختلف متفاوته، اما گفته میشه کردها تقریبا بین 10 الی 18% از بافت جمعیتی سوریه رو تشکیل میدن. بیشتر هم در مناطق شمال شرق کشور هستن و دهه هاست که با حکومت خاندان اسد مخالف هستن. چرا؟ به خاطر اینکه محدود شدن، محدودیت هویتی، قومی، فرهنگی و تبعیض براشون وجود داره. زمان حافظ اسد سیاست‌های عرب سازی، یکسان سازی توی همین مناطق کردنشین حاکم بوده. همه این مشکلات به علاوه تمام مشکلاتی که مردم غیر کرد سوریه هم داشتن و به خاطرش معترض بودن. پس شرایط کردها خیلی حادتر هم بوده. کردهای سوریه از سالها قبل از اینکه بحث جنگ داخلی پیش بیاد، راه حل رو برای خودشون در تشکیل خودمختاری میدیدن که به هیچ عنوان مورد قبول دولت که نبود. سال 2003 اینا اومدن حزب تشکیل دادن به اسم PYD یا PYD یا حزب اتحاد دموکراتیک که یه شاخه از همون PKK بود. 2 تا هم هدف داشت. هدف اول دفاع از حق کردهای سوریه و دومی تلاش برای اینکه به اون خودمختاری برسن. 2011 شرایط مناسب فراهم شده بود. یک نیروی نظامی تشکیل میدن به اسم YPG یا YPG یا یگانهای مدافع خلق و از جنگ به عنوان یک فرصت استفاده کردن و 1 سال بعد 2012 مناطق شمال و شمال شرق سوریه رو که گفتیم بیشتر کردنشین هستن رو تحت کنترل خودشون در آوردن که بهش میگفتن روژاوا،
تدریجاً که کردها با دولت اسلامی جنگیدن، سرزمین‌های بیشتری رو به دست آوردن، اونها رو هم ادغام کردن. مجموع مناطق قبلی روژاوا با مناطق جدید شد اداره خودگردان شمال و شرق سوریه. 2016 تأسیس شد. یعنی همون خودمختاری که میخواستن رو به دست آوردن. تدریجاً هم گروه‌های مسیحی، برخی گروه‌های عرب و یه سری از اقلیت‌های دیگه هم به YPG ملحق شدن و نیروهای دموکراتیک سوریه یا SDF رو به عنوان یک گروه نظامی جدید تشکیل دادن و اینا خیلی نقش کلیدی در مبارزه با داعش داشتن که در ادامه باز بهش میپردازم. کنار این گروه ها که الان شمردیم کلی گروه های اسلامگرای دیگه هم بودن که برخی کنار هم علیه اسد می جنگیدن، برخی هم مستقل بودن که اگه فقط به 2 تا از مهمتریناش بخوام اشاره بکنم میشه جیش الاسلام و احرار الشام که اوایل جنگ اینا خیلی قدرت داشتن ولی به مرور که رهبرانشون بیشتر توی بمباران ها کشته شد ضعیف شدن و الان یا به شدت ضعیف هستن، قدرت خاصی ندارن یا هم به کل نابود شدن. یه نکته خیلی جالب وجود داره و اونم اینه که همه این بازیگران مهم که با هم بررسی کردیم یک هدف مشترک دارن، اونم براندازی دولت اسده. ولی در مورد فردای براندازی همه با هم اختلاف دارن. کردا میگن ما خودمختاری میخوایم، در حالی که خیلی مخالف این قضیه هستن، میگن این در مغایرت با تمامیت ارضی سوریه هست. ارتش آزاد میگه ما یک دولت دموکراتیک و آزاد میخوایم. گروه های اسلامگرا میگن ما دولت اسلامی مطابق با شریعت اسلام میخوایم. منتها خود این گروه ها هم سر دیدگاه های مختلفی که از شریعت اسلام داشتن با هم مشکل داشتن. یعنی خود اون گروه های اسلامگرا هم داشتن با هم رقابت میکردن و همین باعث شد که اینها هیچ وقت نتونن کنار هم بر علیه اسد متحد بشن که هیچ خیلی جاها با هم جنگ هم داشتن. حالا اینا مخالفان داخلی هستن. تو این شرایط آشفته‌ای که ایجاد شده کشورهای دیگری هم بنابر منفعتی که داشتن توی این جنگ ورود کردن. یکی از اولین کشورها ایران بود. اوایل ایران فقط تعدادی مستشار نظامی میفرسته، اونم برای آموزش‌های نظامی و مقابله و کنترل شورش‌ها بود. ولی هرچه بیشتر رفتیم جلو، جنگ شدت بیشتری پیدا کرد، شرایط سوریه بدتر شد، مخالفان هم بیشتر قدرت گرفتن، تعداد گروه‌های مخالف هم بیشتر شد، حضور ایران هم بیشتر شد. کمک‌های مالی، ارسال سلاح، اعزام نیروهای ایرانی، اعزام گروه‌های شبه نظامی شیعه مثل فاطمیون افغانستان، زینبیون پاکستان، حزب الله لبنان. و در طول جنگ داخلی سوریه ایران خیلی از اسد حمایت کرد. حتی بعضی جاها گفته میشه که اگر الان اسد در قدرت هست حکومتش رو مدیون ایرانه. به چه دلیل؟ چرا ایران این کارو میکرد؟ چه نفعی براش داشت؟ قطعاً منافعی داشته. مثل همه کشورهای دیگر ایران هم منافع خودش رو در سوریه داشته. ولی ویدیوی قبلی ما درباره جایگاه و اهمیت سوریه برای ایران بود که اونجا مفصل این مسئله رو توضیح دادم و پیشنهاد میکنم برای شفاف شدن رابطه ایران و سوریه اون رو ببینین که کاملتر متوجه قضیه بشین. ولی ایران بازم تنها نیست. روسیه هم به حامیان اسد اضافه میشه. فکر کنم از 2015 به بعد بود که روسیه هم اومد. روسیه هم منافع خودش رو داره مثل همه. یک دلیلش به خاطر پایگاه دریایی هست که روسیه تو شهر ترتوس سوریه داره. تنها پایگاه دریایی روسیه توی مدیترانه است که این پایگاه رو تا 2042 رهن کرده و میتونه به واسطه این پایگاه توی مدیترانه حضور نظامی داشته باشه. و اگر روزگاری این پایگاه نباشه مدیترانه به کل در اختیار کشورهای ناتو خواهد بود. پس سوریه برای روسیه دسترسی به مدیترانه ایجاد میکنه. دلیل دوم به خاطر حفظ نفوذ در خاورمیانه هست. بالاخره سوریه از متحدان قدیمی روسیه هست، از زمان حافظ اسد و شوروی. اگر رژیم اسد سقوط کنه و یک رژیمی به نفع غرب سر کار بیاد،
قطعا به ضرر روسیه است و نهایتاً بشار اسد از مشتریای روسیه است، به خصوص تو بخش خرید سلاح. پس موندن اسد بازم به نفع روسیه هست دیگه. یه سری کشورهای دیگه هم بودن که مستقیما درگیر جنگ نشدن ولی غیر مستقیم از اسد حمایت میکردن. حالا چه حمایت دیپلماتیک مثل چین یا روسیه که به برخی از قطعنامه‌های شورای امنیت بر علیه اسد رو وتو کردن، یا حمایت تسلیحاتی مثل کره شمالی و عراق. یه سری کشورهای دیگه هم بودن که از مخالفان اسد حمایت میکردن. یکی از مهمتریناش آمریکا بود. آمریکا از 2014 به بعد به همراه ائتلاف بین المللی برای مقابله با دولت اسلامی وارد سوریه شد و در طول این مدت همیشه از SDF حمایت میکرده، از ارتش آزاد سوریه حمایت میکرده و یه سری گروه‌های کوچیک‌تر دیگه. اما قطعاً عنوان برای مقابله با گروه‌های بنیادگرا و افراطی و تهدیدهای منطقه‌ای دلیل قانع کننده نیست که آمریکا از اون ور دنیا پاشه بیاد سوریه. قطعاً اونم مثل همه کشورهای دیگه منافع خودشو داشته برای اینکه نفوذ خودشو در خاورمیانه بیشتر کنه، از متحدانش مثل اردن و اسرائیل حمایت کنه، بشار رو ساقط کنه و اگر دولت غربگرایی سر کار بیاد قطعاً به نفع آمریکایی هست، به ضرر ایران هست. مهمترین حلقه محور مقاومت از بین میره، راه ارتباط با حزب الله مسدود میشه، اونم تدریجاً تو گوشه‌ای که گیر افتاده از بین میره و همه اینا در مجموع موازنه قوا در خاورمیانه رو به ضرر ایران تغییر میده. اما یک مسئله دیگر هم وجود داره. این مداخله آمریکا رو خیلی‌ها نقد کردن که این مداخله توی جنگ سوریه و حمایت از نیروهای مخالف دولت قانونی اسد چون شرایط رو بدتر کرده، جنگ و تلفات رو بیشتر کرده، با اصل عدم مداخله منشور ملل متحد مغایرت داره. یعنی چی؟ یعنی طبق این اصل مداخله آمریکا تو این جنگ بر علیه دولت قانونی اسد بوده و یک اقدام غیرقانونی است. تازه اونم در حالتی که قطعنامه‌های شورای امنیت بر علیه اسد و رژیمش رو روسیه و چین وتو کرده بودن. یعنی شورای امنیت هم مجوز این مداخله رو نداده بود. و این نکته خیلی مهمه که بدونیم، این فرق داره با حالتی که دولت قانونی بیاد درخواست کمک و مداخله بکنه که در مورد ایران و سوریه همین مورد صدق میکنه. به خاطر همین یه سری دیدگاه ها هست میگن اگه آمریکا گفته ما برای مقابله با گروه های افراطی و بنیادگرا و اسلامگرا و اینها میاییم، برای امنیت منطقه میاییم، اینها همه بهونه بوده که بتونه در سوریه مداخله بکنه و این فقط توجیه قضیه هست. حالا آیا این توجیه، این که من برای این کار میام، آیا این توجیه در برابر اصل عدم مداخله قابل پذیرش هست یا نه، هم هنوز در موردش بحث وجود داره. البته این چیزایی که گفتم صرفاً در مورد آمریکا نیستا، در مورد هر کشوری که بر علیه دولت قانونی کشور دیگری داره اقدام میکنه شامل این قضیه میشه. در مورد جنگ داخلی سوریه اتفاقا مهمترین بحث ما اینجا روی ترکیه هم هست. ترکیه یکی از مهمترین کشورهای درگیر در این جنگ بوده. ترکیه هم منافع خودش رو داشته دنبال میکرده. اولش بحث مقابله با دولت اسلامی بود که برای خود ترکیه هم تهدید حساب میشد. ترکیه قبل از اینکه اصلا جنگ داخلی شروع بشه رابطه خیلی خوبی با بشار اسد داشته، با هم همکاری میکردن در مبارزه با PKK، باز با هم همکاریایی داشتن. حتی اون سالها قبل از شروع جنگ اردوغان توی صحبتی میگه با برادرم بشار اسد نشستیم صحبت کردیم. با برادرم Esad kardeşimle oturduk ve Türkiye ile Suriye'yi bölgenin iki kardeş, iki dost ülkesi. ولی همین که جنگ شروع شد ترکیه سریع به گروه
مخالفان اسد اضافه میشه و از گروه‌های مخالف مثل ارتش آزاد سوریه حمایت میکنه که البته گفته میشه از یه سری گروه‌های اسلامگرا هم حمایت میکرده و کلاً اردوغان میخواست که رژیم اسد ساقط بشه و یک دولت همسو با ترکیه سر کار بیاد. در مورد ارتش آزاد سوریه باید بگم که این گروه اولش خیلی حمایت میشده. Ya biz Özgür Suriye ordusunu ey Amerika seninle beraber kurduk ya. ولی از 2014 به بعد که همه نگاه ها روی مبارزه با دولت اسلامی معطوف شد، حمایت ها کمتر میشه از ارتش آزاد سوریه. تدریجا اینا ضعیف میشن و نهایتا اعضاشون پراکنده میشن، به گروه های مبارز دیگه ملحق میشن. بعد 2017 با حمایت های ترکیه ارتش ملی سوریه این بار شکل میگیره. این گروه هم علیه بشار میجنگید هم علیه کردها. بعد خود ترکیه هم از 2016 تا 2019 3 عملیات بزرگ علیه کردها و دولت اسلامی تو خاک سوریه داشته. میدونین که اصلا یکی از مهمترین مسئله ها برای ترکیه مسئله کردها بوده، PKK. ترکیه سالهاست که با این PKK درگیره و الان در مرزهای جنوبیش وقتی میبینه کردها قدرت گرفتن، خودمختاری شکل دادن، این رو ترکیه به عنوان یک تهدید برای امنیت ملیش میبینه. ترکیه یکی از پیچیده ترین روابط رو در طول این جنگ سوریه داشته و الان هم که دوباره این جنگ شعله‌ور شده، بازم همه نگاه ها از اول به سمت ترکیه بوده و فقط در مورد این ترکیه و ارتباطش با جنگ داخلی سوریه میشه ساعتها صحبت کرد و مطلب خیلی زیاده، ولی این ویدیو میخوایم خیلی مختصر باشه. و نهایتا اگه بخوام به آخرین گروه اشاره بکنم، کشورهای عربی مثل عربستان و قطر هستن که توی صادر کردن ایدئولوژی سلفی و جهادی و پول و سلاح و تجهیزات نظامی به گروه‌های اسلامگرا خیلی نقش داشتن. البته اینکه این کمک‌ها شامل دولت اسلامی هم میشده یا نه فقط برای یه سری از گروه‌های دیگه مثل جبهت النصره بوده قابل بررسیه و هیچ وقت خودشون رسما دولت اسلامی رو گردن نگرفتن که بخوان ازش حمایت بکنن یا نه. و در واقع هیچکی علنا دولت اسلامی رو گردن نگرفته، ولی خب منابعی هم هستن که میگن دولت اسلامی از طرف کشورهای عربی و هم برخی کشورهای غربی حمایت میشده که اونم قابل بررسی هست، ولی موضوع اختصاصی این ویدیو نیست که آیا این همه تجهیزات رو مثلا از کجا به دست می آوردن، آیا آمریکا کمک میکرده، عربستان کمک میکرده. اینا قابل بررسیه توی ویدیوی دیگه. مجموعاً شرایط برای کشورهای عربی هم یکسان بوده، اونم دنبال منافع خودشون بودن، میخواستن نفوذ خودشون رو در خاورمیانه بیشتر بکنن، نفوذ ایران رو و متحدانش رو کمتر بکنن و موازنه قوا رو به نفع خودشون تغییر بدن. الان نزدیک به 14 ساله که این جنگ سوریه شروع شده و ادامه داره. برخی زمانها شدت گرفته، برخی زمانها کمتر شده و این جنگ سوریه رو تبدیل کرده به یک زمین بازی فوتبال برای کشورهای مختلف. در طول این جنگ آمارهای مختلفی از تلفات منتشر شده که بین 370,000 تا 570,000 نفر بوده. بالای 6 میلیون نفر از کشور فرار کردن. بیش از 3.5 میلیون نفرشون فقط توی ترکیه بودن. کشورهای همسایه مثل لبنان، عراق، اردن و اون کشورهایی که خودشون هم شرایط اقتصادی جالبی نداشتن باعث بحران اقتصادی و کمبود منابع شدن. یه بخش قابل توجهی هم رفتن اروپا. سال 2015 بحران مهاجران در اروپا یا پناهندگان در اروپا، یه بخش قابل توجهی از این پناهندگان سوریه‌ای بودن و در اروپا هم بحران‌های خاص خودش رو داشته این قضیه. بالاخره یه روزی این بازی فوتبال تموم خواهد شد مثل هر بازی دیگری. ولی شما بگین، به نظر شما یا پیش بینی شما در مورد پایان این بازی چیه و به نظرتون در پایان چه خواهد شد و چه اتفاقی به سر سوریه میاد؟ اینو شما بگین.